اینجا دبیه و امروز قراره تو این ویدیو فقط با 50 یورو صبحونه، نهار، شام، تفریح و حمل و نقلمون رو تو این شهر حساب کنیم و ببینیم که آیا این 50 یورو کافی هست یا نه. آقا اینجا از بس ماشین لاکچری هست که من همین الان که این ویدیو رو شروع کردم صدای اگزوز ماشین خفن داره میاد. و یه نکته بهتون بگم، تو این ویدیو ما قیمت هتل‌ها رو حساب نمی‌کنیم چون که هر هتل قیمتش فرق داره و این بستگی به بودجه شما داره که دوست دارید توی هتل ارزون باشید یا توی هتل خیلی خفن. مثلا هتلی که من گرفتم دقیقاً تو این ساختمان بنگاتی هستش، یه هتل یه خوابه است که تقریباً قیمتش روزی 80 یورو با هم در اومد و استخر و واشگام داره. میتونم بهتون بگم که قیمت هتل‌های اینجا از بدترینشون که شبی تقریباً بین 20 تا 30 یورو هست شروع میشه تا میره به شبی چه میدونم 10-20,000 یورو. حالا از قیمت هتل بگذریم، بریم برای حمل و نقل. اگه ویدیوهای مسافرتی دیگه منو دیدید که با 50 یورو توی پایتخت کشور دیگه بودم، اونجا ما همیشه یه مبلغ رو برای اتوبوس و چه میدونم قطار و اینجور چیزا کم می‌کردیم، ولی این کارو تو دبی نمیتونیم انجام بدیم. دلیلش هم اینه که اینجا قطار و اینجور چیزا خیلی کم هستش و کسی که میاد توی دبی به نظر من باید تاکسی بگیره، چون که اگه تاکسی نگیرید واقعا لنگ میشید. بعضی نقطه اگه بخواید برید به نقطه دیگه دهنتون واقعا سرویسه. پس امروز هزینه حمل و نقل عمومی از بودجه 50 یورو ما کم نمیشه، ولی هر جایی که ما تاکسی گرفتیم هزینه اون تاکسی رو از 50 یورویی که داریم کم میکنه. اول از همه ما بریم یه صبحونه خیلی خفن بزنیم تو این رستورانی که اینجا هست، اسمش رو نمیدونم، پیکولا میلانو. بریم که صبحونه ما چقدر میشه. لیتس گو. خب آقا من صبحونه‌م هم سفارش دارم، یه دونه نون تست با چه میدونم گوجه و اینجور چیزا سفارش دادم و این رستورانی که الان توش هستم دقیقاً پایین هتلمه. من دیروزم اینجا بودم، میدونم که قیمتاش خیلی خوبه. اگه میرفتم جای دیگه مطمئن بودم که چون که ما توی مرکز شهریم قیمتاش ذره بیشتر میشه. الان من منتظر بودم که صبحونه‌م بیاد و از این ویوی خیلی زیبا برای خودم بعد لذت ببرم. کاپوچینوی منم اومد. منم از اونجایی که عاشق کافی ام الان توی این هوا خیلی حال میده یه نوشیدنی اینجوری رو بذاریم، ولی از این میترسم که دیگه پولم نرسه دیگه نتونم کاپوچینو امروز بخرم. بچه‌ها من در اصل رژیمم، ولی از اونجایی که شکرای اینجا مجانیه دیگه تا جایی که میتونی بعد شکر بریزیم دیگه، زندگیمون شیرین بشه، با هزینه مردم زندگی ما شیرین بشه. اینو من از کارتل مکزیک یاد گرفتم. بچه‌ها صبحونه ما هم رسید. وای عجب صبحونه، این فکر کنم بیشتر نهار تا صبحونه. خودتون ببینید. به به، یه دونه نون تست بزرگه به علاوه پنیر موتزارلا و کلی سالاد دیگه. قیمتش هم تقریبا با من 40 درهم در اومد و اینو در نظر بگیرید که یه درهم میشه تقریبا 25 سنت یورو. یعنی ما اگه 50 یورو بودجه داریم، بودجه ما اگه بخوام تبدیلش کنیم به درهم میشه 200 درهم. با 200 درهم تو دبی کار زیادی نمیشه انجام داد، ولی امروز زور خودمون رو میزنیم. هدف منم از ساخت این ویدیو اینه که شما هم که توی خونه نشستید واقعا ببینید توی شهرهای خفن دنیا هزینه‌های واقعی چقدر هستش و هیچ هزینه‌ای هم از شما خواهی نمی‌کنه. خب آقا ما بریم برای صبحونه‌مون. دلتون نخواد طعمش که خیلی خوبه، ولی همین غذا رو من فکر کنم تو ایران با 1 یورو میتونستم بخرم. خب آقا ما صبحونه‌مون هم خوردیم و اینم از اضافیای صبحونه ما، فقط یه برگ سالاده. همینم می‌خوریم دیگه، پول دادیم دیگه. پول دادیم تا آخرش بعد بخوریم. و کافی رو که بزنیم به بدن، بعدش بلندشم ببینم که من اینجا چیکار میتونم بکنم تو این شهر. همه چیش گرونه. حالا من یه تخفیف نیاز دارم که بودجه زیادی عذاب نخواد. و بعد تا جایی که سرچ کردم موزه، آکواریوم، هر جا که بخواید برید حداقل 20 یورو بعد ورودی بدید. واقعا نمیدونم چیکار کنم. ولی از یه طرف هم مثلا بودن تو این شهر یه تفریح حساب میشه. مثلا این ویو رو ببینید. شما فرض کنید بین این آسمون خراشا که آسمون خراش میدن پیاده روی میکنید. همینم یه تفریح حساب میشه دیگه. ولی خب سعی میکنم برای ویدیو امروز یه تفریح خیلی خفن با هم انجام بدیم. خب آقا ما بریم ببینیم که حساب ما چقدر شد. Can I pay please? So thank you very much. Have a nice day. Yeah. Bye bye. آقا حساب ما یه ذره گرونتر از اون چیزی شد که من فکرشو می‌کردم. صبحونه من شد تقریبا 40 درهم که میشه 10 یورو و قهوه‌ام شد 23 درهم که تقریبا میشه 5 یورو. 5 یورو خورده واسه قهوه خیلی، یعنی حتی توی اروپا شما هر کشوری برید به غیر از سوئیس به این گرونی نیست. بعد اینجا هم رستورانش معمولی بود. توی رستوران معمولی اونجا تو اروپا نهایت 4 یورو بخواید بدید، ولی اینجا 5 یورو خورده شد. این به این معنیه که از همین الان بودجه من خیلی کمه، یعنی باید حواسم باشه. من می‌خواستم تفریح رو یه جای خفن برم، چه میدونم هزینه کنم برای یه تفریح خیلی باحال انجام بدم، ولی بودجه‌م نمیرسه. بعد جالبه بدونید که دبی سلطان تفریح کردنه. یعنی شما اینجا میتونید برید با هلیکوپتر دور بزنید بالای شهر، میتونید برید چه میدونم بالای آسمون خراش از اونجا کل ویوی شهر رو ببینید و چه میدونم بپرید پایین، میتونید برید لب ساحل، میتونید چترورده کنید، میتونید همه کار توی دبی انجام بدید، ولی همه این چیزایی که بهتون گفتم هزینه برداره. آقا من اینجا داشتم پیاده روی میکردم، ببینید که چیو دارم میبینم. برج خلیفه دقیقاً این روبروه و از اینجا کاملا معلومه. الان یه ایده زد بزنم من برای تفریح دو تا کار میتونم انجام بدم. اول از همه من میتونم یه
دونه از این اسکوترها، یه دونه دوچرخه کرایه کنم و دقیقاً همین جایی که هستیم یه مسیریه که خودتون دارید می‌بینید. کلی دوچرخه سوار میاد و رد میشه. میتونم توی این مسیر با اسکوتر رانندگی کنم، یه ذره اطراف ببینم و برای خودم تفریح بکنم، یا اینکه میتونیم یه تاکسی بگیریم و بریم دقیقاً زیر برج خلیفه ببینیم که این برج خلیفه از پایین چطوره. پس اول از همه بریم و اینو آزادش کنیم و یه دور با این بزنیم. بعد که دورمون رو زدیم بریم زیر برج خلیفه ببینیم که اونجا چه خبره. آقا من این اسکوتر رو از توی گوشی اوکیش کردم، الان داره قفلش باز میشه که من بتونم باهاش رانندگی کنم و تمام. اوکی اسکوتر رو من تونستم بازش کنم. پس بریم با هم یه دور خفن با این اسکوتر توی دبی بزنیم ببینیم که دبی از دید یک اسکوتر چجوریه. چی گفتم؟ دبی از دید یک اسکوتر وات فاس، خودم هم نمیدونم چی دارم میگم. و لیتس گو. وای چه حالی میده، به خدا یکی از بهترین تفریحاتی که من تو زندگی انجام دادم. خیلی باحاله. نه واقعا تو این هوا میچسبه، مخصوصا تو این آفتاب خیلی خفنه. الان نزدیک به چند دقیقه است من سوار این اسکوترم. نمیشه گفت تفریحه ولی واقعا خیلی حال میده. بچه‌ها بذارید یه نکته خیلی جالبم من به شما نشون بدم. دبی یه شهریه که در حال پیشرفته و سرعت پیشرفت رو شما الان از این سکانس ویدیو خواهید دید. ببینید چند تا جرثقیل اینجاست، 1 2 3 و این جلو رو ببینید. این جلو هم بیش از 20 تا جرثقیل هست که اینا دارن این شهر رو میسازن، ولی با چه سرعتی. هولی شت، خودتون ببینید چقدر جرثقیل اینجا میبینید. یعنی واقعا سرعت پیشرفت این کشور قابل تحسینه، ولی کاش خیلی از کشورهای دیگه مخصوصا کشور خودمون هم همینجوری. What's the worst case scenario? خب آقا ما دورمون هم زدیم با این اسکوتر. تقریبا 9 دقیقه ما این اسکوتر دور زدیم. بریم اسکوتر رو قفلش بکنیم. یه عکس هم اینجا بعد ازش بگیرم که تایید کنم که من این اسکوتر رو خوب پارکش کردم. و قیمتش هم شد 12.9 درهم، یعنی تقریبا 13 درهم. به نظر من قیمت خیلی خوبی بود. 13 درهم میشه تقریبا 2.5 یورو برای 9 دقیقه. به نظر من اوکی بود. الان من دارم نزدیک خیابون اصلی میشم که بتونم تاکسی بگیرم بریم سمت برج خلیفه. چون که بچا واقعا توی دبی از اینجایی که من هستم اگه بخوام برم برج خلیفه بخوام پیاده روی کنم واقعا خیلی گیج میشم. مثلا پیاده روهاشون درست حسابی نیست، استانداردشون یه جور دیگه است، انگار آدم وارد شهر دیگه شده. تمام مسیرها رو باید سعی کنید که با تاکسی یا با چیزی برید که گیج نشید و خیلی سریع برسید. من دیروز سعی کردم پیاده از یه مسیر برم یه مسیر دیگه. وای رنج روور بود. تا الان رنج روور ندیدم استد اگزوز به این خفنی داشته باشه. و آره پیاده می‌خواستم از یه مسیر برم یه مسیر دیگه، نتونستم، گیج شدم. من آخرش تاکسی گرفتم. هلو برج خلیفه یا You booking sir? I don't book here. Maybe another people. Sorry bro. Ah okay, you take the another people. They come. It's okay, yeah? I stay. خب آقا ما تاکسی گرفتیم ولی مثل اینکه تاکسی اشتباه بود، برای یه نفر دیگه بود. الان برای اونو کنسل کردم، منو سوار کرد. و تاکسی که بگیرید اینجوریه که اولین پولی که میدید 5 درهمه که اونجا توی مانیتورش معلومه. بعد هر مسیری رو که میرید بر اساس کیلومتر و تایمی که استفاده میکنه این درهم‌ها زیاد میشه. هزینه تاکسی ما شد 14 درهم و ما رو اینجا پیاده کرد. گفتش که برج خلیفه اون جلوه و با تاکسی نمیشه رفت. گفتش که بعد بری جلو، بعد بری تکسیس، نمیدونم چپ راست نمیدونم. و از اونجا گفتش که دیدت به برج خلیفه خیلی خفنه، گفت خیابون خیلی باحالیه، همه توریستا میرن اونجا دیگه. منم گفتم خب منم برم که منم اینجا توریستم دیگه. وای من آقا پشت منو ببینید، اینجا رستوران بوراکه ولی با این بودجه‌ای که من دارم نهایتش میتونم برم اونجا یه دونه دوغ بخورم. آقا ما بالاخره اومدیم یه ذره نزدیکتر و برج خلیفه از اینجا میشه دید، ولی فکر میکنم این تاکسی سواره به ما انداخت، یعنی آورد منو یه جایی که این برج درست نمیشه دید. من بهش گفتم دقیقاً منو ببری زیرش یه جایی که چه میدونم برج خفن باشه و قابل دیدن باشه، ولی گفتم با تاکسی نمیشه رفت و فلان و بهمان، بعد پیاده بری. بعد یه جا منو گذاشت اصلا انگلیسی هم گفت برو اینجوری گفت برو اونجا که اصلا من نفهمیدم چی گفت. من الان تصمیم گرفتم این خیابون رو تا آخرش پیاده روی کنم که یه ذره به این برجم نزدیکتر بشم و از اونجا یه ویدیو خفن بگیرم. خب به آقا مثل اینکه من اشتباه کردم، این تاکسی سواره راست میگفته بنده خدا، ولی تا اینجا خب ما رو میتونستی بیاری با اون تاکسی و خودتون ببینید. به عجب ویوی خفنی، همه اینجا وایسادن رو دارن عکس میگیرن. فکر کنم که از بهترین جاهایی باشه که بتونید وایسید و برج خلیفه رو ببینید. آقا اینم تفریح حساب بشه دیگه، آدم میاد یه جای اینجوری. مگه همیشه باید پول داد؟ البته من دوست داشتم یه چیز هزینه کنم ولی پولم نمیرسه. سر ما آقا من
اومدم یه جایی که واقعا خیلی قشنگه. خودتون ببینید. نمیدونم اینجا هتل چیه ولی خیلی والده پر از درخت نخله و نیا کنید گفتم تاکسی اینجا میاد. این یارو نمیخواست ما رو بیاره اینجا. این یارو فقط میخواست من برم پولو بدم برم. نمیدونم چرا. بچه اینجایی که شما دارید میبینید خیلی جای خفنیه. هولی شت اینا رو به سبک قدیمی ساختن ولی نباید قدیمی باشن. وای اینجا رو ببینید چقدر خفنه. دقیقاً زیر برج خلیفه. بعد اینجا چه میدونم حوض ساختن، دریاچه مصنوعی ساختن. اون پایینم پر از رستورانه. یعنی واقعا اگه من بگید که نه قبول نیست بعد میرفتی تفریح خفن انجام میدادید دیگه واقعا نمیدونم چی بگم. ما که پولمون به تفریح نمیرسه. حداقل بیایم اینجا تفریح دیگران رو ببینیم و لذت ببریم دیگه. نزدیک به 10 دقیقه اینجا پیاده روی کردم. الان وقتی یه دونه کافه. خودتون یه کافه خیلی خوشگل. Hi. Which coffee is better? Turkish coffee. Give me Turkish coffee. آقا گفتش که فقط کافی ترکی. A little sugar. آقا یه کافی بخوریم دیگه زیر این باج. ما پولمون که به اون رستورانا نمیرسه. از این دکه‌یا بخریم دیگه. سری بعد بودجه چالش بعد بکنم 1000 یورو. مثلا با 1000 یورو یه روز تو دبی. وای چه کاری میشه کرد. خب آقا ما بیایم با کارتمون حساب کنیم. خب ببینیم که هزینه‌اش چقدر میشه. ما چیزی 15 درهم یعنی تقریبا 3 یورو خورده‌ای که بابت این پولی که دادیم به نظر من کاملا اوکیه. اینم در نظر بگیرید که ما اومدیم توی جای توریستی که معمولا همه چیز خیلی گرونه واسه این 15 درهم به نظر من اوکی. Thank you very much. آقا اینم از کافه ما. فکر کنم شکرم تو شیخ دیگه. آره ازم پوزی یه ذره شکرم ریخت. ای بابا ما اومدیم دوباره مسافرتون نمیتونیم رژیم بگیریم. من رژیم شکر گرفته بودم. چیه توش؟ آقا بوش که خیلی خوبه ولی طعمش خیلی تلخه. ولی به نظر من طعمش از قهوه ترکیه هایی که تو خود ترکیه خورده بودم بهتره. خب آقا ما تفریح امروزمون هم انجام دادیم. من که خیلی راضیم. ما فقط پول تاکسی دادیم، پول یه دونه قهوه دادیم و پول یه دونه اسکوتر دادیم و به نظر من تونه سیم مثلا یکی از جای خیلی خفن دبی رو ببینیم. همونجوری که بهتون گفتم تفریحات دیگه هم وجود داره. آدم همه کار میتونه اینجا بکنه ولی بستگی به بودجهتون داره و اگه در روز 50 دلار یا 50 یورو در نظر گرفتید با این 50 یورو به نظر تو هتل بمونید بهتره. بعد صبح و نهار شام میتونید بخرید. بچا کم کم داره زورم میشه. من تقریبا 2-3 ساعت الان مثلا تو این منطقه ها دارم برای خودم چرخ میخورم و کم کم بریم برای نهار. البته نهار رو فکر کنم اینجا نگیرم بهتره. اینجا فکر کنم قیمت‌های رستوران‌های نصرت رو دارن. بهتره که بریم توی منطقه دیگه نهارمون رو اونجا بگیریم. What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. So you think you got it covered, but there's always something new that you discover you know. آقا من همین الان یه دونه تاکسی گرفتم که بریم لب ساحل چون که به اندازه کافی من شهر رو چه می‌دونم از ساختمان‌های خفن دیدم و گفتم که بریم یه جا لب ساحل که بتونیم نهارمون رو لب ساحل بزنیم. البته نهار که دیگه کم کم داره شب میشه. بازم یه دونه تاکسی گرفتم که قیمتش از همون 5 درهم شروع میشه و ببینیم که چند میشه. ولی فکر کنم تقریبا 35 تا 40 درهم هزینه‌مون بشه چون که 6 کیلومتر بعد با تاکسی بریم. Whenever you talk to me, what you see, I see. Start to look real promising. That's right. Can't change the fact that I and you were synchronized. Let me take. آقا ما بالاخره رسیدیم و دقیقاً همین راست باید بریم. قیمتش هم شد 20 درهم که با کارت قرار حساب کنیم. It's okay, yeah. Thank you very much. Let's go. آقا هزینه شد 20 درهم. یعنی از اون چیزی که من فکر می‌کردم خیلی ارزان‌تر بود. 6 کیلومتر رانندگی کردیم 20 درهم یعنی تقریبا 5 یورو. توی آلمان شما به محض اینکه سوار تاکسی بشید کرایه از 5 یورو شروع میشه. اینجا از 5 درهم شروع میشه. یعنی این مسیر رو اگه می‌خواستم توی آلمان با تاکسی بیام تقریبا 16 تا 17 یورو بعد پول میدادم. پس بهتون میگم توی دبی اگه می‌خواید بیاد به فکر قطار اینجور چیزا نباشید ولی تا جایی که میتونید تاکسی بگیرید. هزینه‌اش زیاد نمیشه. به آقا این ماشینو ببینید. اینو از کجا آوردن؟ چقدر قشنگه. جایی که اومدیم خیلی خفنه. البته امروز روز یک شنبه است فکر کنم بیشتر مغازه اینجا تعطیله ولی رستورانای خیلی شیکی هم داره اینجا. دقیقاً کنار دریام هست و قراره که امروز بریم تو اون رستورانا برای خودمون غذا بخوریم. به آقا تو این چند روزی که من توی دبی هستم اولین باری که اومدم لب دریا اینجا. دریایی که وصل میشه به خلیج فارس. آفتابم داره کم کم غروب میکنه و خیلی خفنه اینجا. خیلی قشنگه. اصلا بوی دریا که میاد بچا من یاد بندر میافتم، یاد بوشهر، یاد گناوه. من خودم تو بندر گناوه زندگی کردم و خیلی یاد اونجا میافتم و خیلی حس خوبی بهم دست میده.
من بالاخره یه رستوران خیلی خوب پیدا کردم که رستوران ترکی باید باشه توی دبی به اسم زوزو و بریم تو رستوران زوزو ببینیم که غذاهاشون چطوره. اومدن این میزو به ما دادن، دقیقاً جلوشم رو به خیابونه. اینم از منوی غذایشون، یعنی به اندازه کتابه. شاهنامه رو آورده جلو من گذاشته. آقا اول از همه اینا از این منوی بزرگ هم دارن ولی برای صبحونه است مثلا در میاد 89 درهم که خیلی قیمتش خوبه، ولی ما یه غذای کوچولو میخوام ولی یه نفرم الان نیاز به 10 تا بشقاب غذا ندارم. آقا به به غذایی که تا الان من خیلی دوست دارم میدونه از این پیده هاست، در میاد 45 درهم، خیلی خوبه. اینم به نظرم خفنه، 50 درهم. قیمتش به اندازه قیمت آلمان، حتی یه ذره گرونتره، ولی ما برای تفریح زیاد پول خرج نکردیم و فکر کنم از پس این قیمت من بتونم بر بیام. دیگه تمام قیمت غذایشون از تقریبا 40 درهم شروع میشه و 50 درهم فکر کنم قیمت اوکی باشه. مثلا ببینید از این کبابام داره که 75 در میاد، یا از این کبابایی که مثل کباب ایرانیه اینا 75 درهم در میاد که برای بودجه ما خیلی زیاده. بذارید ما همون پیده رو بگیریم دیگه، چاره دیگه نداریم. Can I have one mixed pide? Yes, thank you. And one small cola. One small cola regular. Light or zero. آقا ما یه از این میکس پیدا سفارش دادیم چون که هم قیمتش خوب بود، همین که غذای خوبی بود. چون من از جایی که شما میخورم برای من کافی بود، یعنی الان دوست داشتم کلی غذا بگیرم. البته دوست که داشتم ولی پولم نمیرسید. الان باید منتظر بمونیم تا غذامون بیاد. ولی عجب هواییه تو دل زمستون، هوا به این خوبی اصلا من نمیدونم چی بگم. یعنی واقعا دبی توی زمستون فکر کنم بهترین کشور برای زندگی باشه. به آقا غذای ما اومد، خودتون ببینید چقدر خفنه. این فکر کنم بچا شام منم بشه، خیلی بزرگه. برای این قیمتی که اینا دارن میفروشن به نظر من خیلی خوبه و بریم تستش کنیم. امیدوارم که کیفیتش هم خوب باشه. البته مطمئنم که خوبه. کیفیتش هم عالیه، دلتون نخواد. اینم از نهار ما توی دبی با 45 درهم به علاوه یه نوشابه که نوشابه رو نمیدونم چند درهم با هم در اومد. خب آقا غذاش که عالی بود، خیلی خوش اومد. یعنی من سیر شدم، فکر کنم اصلا جای هیچ چیزی نداشته باشم براشون. و بریم ببینیم که هزینه‌اش چقدر شده. من هنوز پرداخت نکردم و بریم که هزینه‌اش چقدر شده. بچا شامام سرجم شد 63 درهم که 45 درهمش همون پیده بود که من خوردم و کلاه زیرویی که منم خوردم تقریبا 18 درهم با اون در اومد که قیمتش به نظر من خیلی اوکی بود. و بچا یه نکته الان برای من 22 درهم باقی مونده. با این 22 درهم نمیدونم چیکار کنم. من هم باید تاکسی بگیرم برگردم خونه، همین که بعد شام بخورم. فکر نکنم دیگه بتونم شام بخورم با این بودجه‌ای که من دارم و این خیلی بده. فکر کنم اولین شهری یا اولین ولاگی که توش من بودجه‌ام به شام نرسید دبی بوده. خب آقا ما شاممون هم خوردیم. هزینه‌اش به نظر من گفتم بهتون که اوکی بود و الان میریم به سمت هتل چون که هیچ غلطی نمیتونم بکنم، هیچ پولی ندارم. خب آقا ما یه دونه تاکسی بگیریم اینجا، با تاکسی بریم سمت هتل ببینیم که چیکار می‌کنیم. I've been thinking about the future, trying to forget about the past. So many ways that I could change for the better. Don't even know where to begin. خب آقا ما بالاخره رسیدیم. کرایه تاکسیمون شد تقریبا 30 درهم. Thank you so much. Bye bye. خب آقا ما اگه بخوایم سرجم حساب کنیم با این بودجه‌ای که ما توی دبی داشتیم، یعنی 50 دلار برابر با 200 درهم، برای صبحونه‌مون 63 درهم خرج کردیم. برای اون اسکوتری که کرایه کردیم 13 درهم، برای اون قهوه‌ای که زیر برج خلیفه خوردیم 15 درهم و سرجم بابت تاکسی یه بار 14 درهم، یه بار 20 درهم و یه بارم 29.5 درهم خرج کردیم و نهارمون هم که 63 درهم شد. یعنی سرجم ما 217.5 درهم خرج کردیم و این حتی 17.5 درهم بیشتر از اون بودجه‌ای بود که برای امروز در نظر گرفته بودم. فکر کنم برای بار اول توی این سری ولاگای شهرهای خفن با 50 دلار پولم نرسید و مجبور شدم که بیش از اون بودجه‌ای که داشتم خرج کنم. تازه شامم نخوردیم. من شام چی بخورم؟ شام بعد آب بخورم. قصد من از گرفتن این ولاگ این بود که شما ببینید که زندگی کردن توی شهرهای مختلف دنیا چقدر گرونه، که تا الان دبی فکر کنم رتبه اول داشته و بعد از دبی سوئد خیلی گرون بود. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنید و حتما سری ویدیوهای دیگه با 50 یورو توی شهرهای دیگه هم ببینید. عشق منید، عشق بگردید و تا ویدیو دیگه. بای بای.